به نام خداوند جان و خرد، کز این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نان و خداوند جای، خداوند روزی ده رهنمای. با عرض سلام و خسته نباشید خدمت تمامی شما بینندگان عزیز، شما هموطنان گرامی و شما کودکان و نوجوانان عزیز. آرزومند هستم که همگی شما عزیزان صحتمند باشین و موفق. بسیار زیاد خوشحال هستم که در خدمت شما هستم با یک دیگر از برنامه های کودک و نوجوان و جهان. سپاس و ممنون از شما عزیزان که همه روزه بینیدی برنامه خودتان هستین و همیشه و همیشه با ما همراه هستین و ما را تنها نمیمونین. در خدمت شما هستیم در صبح روز یکشنبه این هفته. فولادی جان و انگک جانم امروز با ما هست و بریم امروز اینک سلام علیکی داشته باشیم. فولادی جان و انگک جان سلام علیکم و صبح شما هم بخیر. سلام جمشید جان، تشکر، زنده باشی، صبح تو هم بخیر. بلند بلند گپ بزن. چیکار بلند گپ بزن و فولادی جان دمه گلی صبح امروز جنگ نکو. سلام به تمام دوستکای خوبه، امیدوار هستم جوری صحت مند باشین و صبح زیبای تنه و بسیار خوشی و خوبی آغاز کرده باشین. صبحتان بخیر، خوش آمدین در برنامه خودتان. سلام به فولادی جان جنگره. سلام خدمت جمشید جان، سلام خدمت انگک جان و سلام خدمت همه دوستکای نازنین. خدا کنه کلشون خوب و جور و صحتمند باشن. خوب هستی جمشید جان؟ بله ممنون، من هم خوب هستم. ماشاءالله که شما را میبینم خوب هستین و انشاءالله که دوستان ما هم خوب باشن. آه جمشید جان ما خوب هستیم. انگک جان خودت چطور هستی؟ بنگک کجا بود؟ تشکر فولادی جان، من کاملا خوب هستم. بنگک جان رفته بود کودکستان. کودکستان رفته بود، دستایشم میخوانم. آفرین، من این برنامه داشتم، آمدم در برنامه. دوستان عزیز و نازنین، امروز یک شنبه هست. بله. و امروز ما قرار است یک مهارت یاد بگیریم و امروز هم در یک شنبه این هفته در خدمت شما هستم و یک موضوع بسیار ناب و یک موضوع بسیار مهم در برنامه امروز داریم که حتما من اعلام میکنم که موضوع برنامه چی است. امروز قرار است که مهارت، بریم تصویر ببینیم اول و بعد از روی تصویر دیگه بگیم که چی است. بله، مهارت زبان بدن. چی؟ بسیار زیاد عالی، یک مهارت مهم، یک مهارتی که بسیار زیاد تأثیر زیاد داره روی شخصیت ما و یادگیریش هم حتما مهم است عزیزان. زبان بدن چیز جمشید جان؟ بله. اما زبان بدن؟ زبان نداری؟ فولید تو زبان بله. نداری؟ نه خیلی. زبان بدن گفته بدن یعنی بدن ما زبان داره. خونده جان زبان داری دیگه فولید جان. توی جمشید جان. تو زبان نداری؟ زیاد نداری؟ آجی فولید جان من راش میگم. دوشتکای ما همگی ما زبان داریم دیگه. اما زبان هم میگم. زبان بدن هم میگم. زبان بدن. خلمی زبان در بدن ما نیست؟ هاش میگی؟ ها؟ شاید فولادی جان دادانی دکنه زبانش دادانی کنه که ما زبانش جمشید جان؟ امروز میخوایی درباره زبان معلومات بدی؟ نه خیر، زبان بدن یک مهارت دیگه است. خب اول شما می تعریفش را گوش کنین، اگر نفهمیدین من هستم، من جایی نمیرم، من بر شما میگم دیگه. دیگه که من چه خوشیارش دارم؟ اول خواهی تعریفش را به ما بگو؟ بله. خب دوستان، زبان بدن نوی ارتباط غیر کلامی است که ما استفاده میکنیم عزیزان و بسیار هم مهم است. به طور مثال قبل از اینکه ما با یک نفر هم کلام شویم یا صحبت کنیم، او حتما حرکات ما را میبینه. حرکات مثل راه رفتن، ایستادن، نو نگاه کردن و به این حرکات ما میگیم زبان بدن. یعنی جمله حرکاتی که ما بروز میتیم از خود ما و این هم حرکات از که عزیزان باید کنترل شوه و حتما این مهارت را در خود ما داشته باشیم که بسیار هم مهم است. خب دوستان، به طور مثال مثلا وقتی یک در صنف هستیم و معلم یا استاد ما رو میخیزنه به خاطر تشریح درس، خب ما قبل از اینکه درس را تشریح کنیم ما از جای خود میخیزیم و بعد میریم طرف تخته و روی تخته استاد میشیم. امی آمدن ما به طرف تخته و نو استاد شدن ما و نو نگاه کردن ما به سمت همسنفیان ما بهش میگن حرکات
یا زبان بدن. حرکات خب این عزیزان بسیار زیاد مهم است، یعنی نشان دهنده ای است که ما چه نوع شخصیتی داریم. خب ما چند نوع شخصیت داریم؟ شخصیت اجتماعی داریم، شخصیت داریم که مثلا خجالتی است، شخصیتی داریم که مغرور است، شخصیتی داریم که اعتماد به نفس زیادی داره، شخصیتی داریم. خب شخصیت های زیادی داریم و امی آمدن ما روی جایی که مثلا اونجا قرار است که ما صحبت کنیم، نوع استادن ما به این میگن زبان بدن و این نشان دهنده شخصیت ما هست. بعضیا هستن عزیزان وقتی که میاین بسیار زیاد راحت هستن، خیلی صاف میستن، سر خودشان را بالا میگیرن، لب خندان صحبت میکنن. این نشان دهنده ای است که طرف واقعا حرکات و زبان بدن را بلد هست. خب حالا بعضیا هستن وقتی که میاین در امو جایی که مثلا قرار است صحبت کنن، سخنرانی کنن، وقتی میای استاد میشه، خب خجالتی است، سر خودش را مثلا روی خودش طرف زمین نگاه میکنه، اصلا سوی که صحبت نمیکنه، دستگاه خودش را میپیچنه، مدام حرکت هایی که ضعفش را نشان میده از خود بروز میده. پس ما میبینیم که این نفر کسی نیست که آماده باشه برای سخنرانی یا کسی نیست که آماده باشه به خاطر تشریح درس. پس بسیار زیاد مهم است عزیزان زبان بدن که و این مهارت را ما باید همگی ما یاد بگیریم. انشالله که فهمیده باشید. متوجه شدم جمشید جان کم کم. بله؟ گفتم کم کم متوجه شدم که منظور تو چیه. خیلی مهم است. یعنی جز مهارت هایی است که ما باید یاد بگیریم. خب چه فایده‌ای داره جمشید جان؟ خب در مورد فوایدش من هستم، در مورد اهمیت هایش من صحبت میکنم، ولی من ترجیح میتونم در ای آیتم فقط به خاطر شناخت زبان بدن صحبت کنیم. خب مثلا عزیزان وقتی که ما این مهارت را یاد بگیریم، افراد فریبکار را میشناسیم، افرادی که اعتماد به نفس بالایی دارن را میشناسیم، افرادی که دروغ میگن را میشناسیم، افرادی که ضعف دارن را میشناسیم، فقط با یادگیری این مهارت. خب نگاه کردن با چشما یا با خود در... خب در کل ما وقتی با یک نفر صحبت میکنیم باید با چشماش نگاه کنیم. نگاه کردن با چشمهای طرف مقابل یا کسی که ما میخواییم را میش صحبت کنیم این کار بسیار خوب است. یعنی تا 50-60% زمان را وقتی که یک نفر با ما صحبت میکنه را ما باید به چشماش نگاه کنیم. پس این صحبت ها و این نکات بسیار مهم است که باید مراعات شود. من در خدمت شما عزیزان هستم و انشالله که در آیتم بعدی برنامه در مورد اهمیت هاش، در مورد این که چگونه ما وقتی که میریم روی تخته یا یک جایی که ما سخنرانی میکنیم و در وقت در اجتماع هستیم، در جمع هستیم، چگونه ما حرکات بدن ما را به طور بروز بتیم که بر ما یک شخصیت عالی نشان بده یا امو شخصیتی که ما داریم نمایان شود، حتما در مورد تمام این مسائل در آیتم های بعدی برنامه صحبت میکنیم. بله، پس صحبت عزیزان حتما با ما همراه باشین. حالا وقتی یک میان برنامه رسیده با ما همراه باشین. بله، این زبانی بدنی که من گفتم باید فرق داره. شما عزیزان را خوش آمدید میگم به برنامه خودتان و عزیزان ما در آیتم اول برنامه صحبت کردیم در مورد مهارت بسیار مهم که مهارت زبان بدن. بدن. انشاءالله که شما هم از صحبت هایی که در آیتم اول شد نتیجه گرفته باشین و در کل فهمیده باشین که منظور ما از زبان بدن چی است. آقا جمشید جان فهمیدیم، کم کم متوجه شدیم. بله بسیار زیاد. خب جمشید جان خب شد گفتی، یعنی باش من فکر میکنم که زبانی که در جان ما اشت این منظورش هست. بله اما فهمیدم این نبوده. بله او آداب میشه که برای سخن گفتن میشه. خب یعنی ما وقتی که صحبت میکنیم خب زبان بدن حرکاتی است که ما بروز میدیم. بله خب فولادی جان گفت چی اهمیتی داره ما که اینقدر تعریف کردیم از مهارت زبان بدن چه اهمیتی داره. حالا در مورد اهمیتش هم باید صحبت کنیم. خب از بزرگترین اهمیت هایی که مهارت یادگیری یا مهارت زبان بدن داره این است عزیزان که ما امید درک بهتر کلام هست. خب حالا فرق نمی کنه ما صحبت کنیم یا صحبت را بشنیم.
وقتی که ما بلد باشیم زبان بدن را یا حرکات را که شخصیت ها از خودشان بروز میتن، عزیزان برای ما کمک میکنه که ما درک کنیم طرف مقابل ما چی میگه، طرف مقابل ما قرار است که چی پیام را برای ما منتقل کنه. یا مثلا طرف مقابل ما حرفای راست میگه، حرفای منطقی میگه، یا مثلا حرفایی میگه که اصلا غیر منطقی است. یا شاید بفهمیم که طرف مقابل ما استرس داره. خب این تمامش برمیگرده به یادگیری و مهارت زبان بدن. اگر ما بلد باشیم میتونیم درک بهتری از کلام دیگران داشته باشیم. خب میشه جمشید جان. بله. دوم موفقیت در کار گروهی است. خب ما موجودات اجتماعی هستیم که مدام در گروه ها تقسیم میشیم. اگر شما عزیزان متوجه شده باشین که ما وقتی که در صنف هستیم حتما در طول هفته دو سه بار ما به گروه های تقسیم میشیم. آه جمشید جان، یادگیری میشیم. بله. یادگیری زبان بدن، یادگیری مهارت زبان بدن بر ما ای کمک را میکنه که ما تبدیل شویم به قوی ترین شخصیت گروه. چرا؟ چرا که وقتی ما حرکات را که از خود بروز میتیم کاملا همگی میبینه، همگی میفهمه که خب این نفر واقعا اعتماد به نفس بالایی داره، پس حتما ما انتخاب میشیم. پس عزیزان موفقیت در کار گروهی یکی از مهمترین اهمیت‌های یادگیری مهارت زبان بدن هست. خب دیگه عزیزان از دیگه اهمیت‌هایش ای است که ما سخنران خوبی میشیم. سخنران؟ بله. وقتی که مثلا ما درس تشریح میکنیم، وقتی که ما مثلا اما تو استاد باشیم فقط زمینا رو ببین، فقط صحبت کنیم، خب این هیچ پیام رو منتقل نمیکنه با بقیه. وقتی ولی وقتی که ما با اعتماد به نفس بریم، صاف بیستیم، سر خودمون رو بالا بگیریم، با حرکات دست، با حرکات دست بعضی از موضوعات رو منتقل کنیم، پس عزیزان ارقمی هست که این سخنرانی یا تشریح درس ما بهبود یا بهتر میشه. پس از دیگه اهمیت های یادگیری زبان بدن، عزیزان بهبود در سخنرانی هست. خب ما عزیزان چگونه، ما در آیتم اول برنامه گفتیم که ما با یادگیری مهارت زبان بدن میتونیم که افراد فریبکار یا افراد دروغگو رو بشناسیم. خب هر وقت عزیزان یک نفر میخوای یک حرف را منتقل کنه، حتما حرکاتی از خودش نشان میده. اگر ما بلد باشیم و مهارت زبان بدن را تمرین کرده باشیم، روش هایش را بفهمیم، ما تفکیک میتونیم فرد فریبکار با فرد خوب را. فرد خوب خب حتما حرکاتی نشان میده که با صدق میکنه با صحبت هایش، ولی فرد فریبکار فقط صحبت میکنه و امرا هم با چال و نیرنگ همگی رو فریب میته. پس اگر ما بلد باشیم مهارت زبان بدن را، حتما افراد فریبکار را تفکیک میکنیم با افراد خوب. بله. خوبه که ما این مهارت را داشته باشیم جمشید. بله حتما. خب حالا آموزشی هم داره که من حتما برای عزیزان میگم. خب تحقیقات نشان میده عزیزان که 55% ارتباطات با زبان بدن، 38% با لحن صدا و 7% به گفتار بستگی داره. یعنی درصد زبان بدن بسیار زیاد است. حرکاتی که ما بروز میتیم درصدش بسیار زیاد است با لحن و نیفون با گفتار رقم است. دیگه یعنی حرکت مهمتره. بله حرکات بدن مهم است، چون ما قبل از اینکه صحبت کنیم حرکاتی از خودم رو بروز میتیم که اون نشان دهنده شخصیت ما است. حالا انتخاب با ما هست. ما میخواییم شخصیت اعتماد به نفس داشته باشیم، شخصیت باشیم که اعتماد به نفس بالایی داره. آیا شخصیتی داشته باشیم که شخصیت خجالتی باشه؟ آیا شخصیت داشته باشیم که شخصیت اجتماعی داشته باشه؟ آیا شخصیت خندان داشته باشیم؟ آیا شخصیت خدای نخواست پرخاشگر داشته باشیم؟ پس این تمامش بستگی داره بر خود ما. دقیقا مثل اول نمره ما، وقتی میای درس تشریح میکنه با حرکات دستش با ایستاده شدنش همگی ما میفهمیم که بسیار لایق درس کلش یاد گرفته جمشید جان. بله با حرکات هایی که انجام میده ما میفهمیم. پس حتما اول نمره ایتان یاد داره امی مهارت
زبان بدن را. آه جمشید جان حتما یاد داره، به خاطر قال خودت تشریح کردی دفعه کنم اول نمره ما رسید. آفرین. بله خب خودت هم کوشش کن که دیگه بعضی از نکات را که من قرار است بگم حتما مراعات کنی. بله جمشید جان. بله وقتی خودت گپ میشنی میگه زبان بدن خوبش ما یاد بگیریم، باش ما میگه خو خو امی کلمه که شوی میتوم ای هم یعنی زبان بدن انجام میتوم. بله یعنی خودت رضایت تا نشان میتی، یعنی میگی بله تو راست میگی. خیلی زبان بدن بوده. بله خیام زبان بدنش من میگم که وقتی تو یک چیز میگی باش من میگه خوب باش کلمم شور میخوره خودش دیگه. بله البته اگر متوجه شده باشین بعضی از نمایش ها اصلا یک دیالوگ یا یک صحبت هم در اون نیست، ولی همین حرکات بدن یا زبان بدن هست که تمام هدف همون نمایش را منتقل میکنه برای ما. دقیقا میفهمی مثل چی جمشید جان؟ بله مثل کارتونی مش دربین دیدی؟ بله مثل ازو اصلا داخلش حرف و سخن نیست، اما ما از حرکاتش کل چیز میفهمیم. آفرین. خب او هم اگر صحبت کنه خب بگه نه صحبت میگه با زبان خودش ما نمیفهمیم، ولی اما حرکاتش هست که ما متوجه میشیم که بله همین شخصیت میخواید چی کار رو انجام. آه جمشید جان. خب دوستان ما گفتیم که بر شما عزیزان میگیم در مورد این که چه کارها را انجام بدیم که وقتی سخنرانی میکنیم یا وقتی میریم درس تشریح میکنیم یک شخصیت عالیه از ما منتقل شده بر دیگران، چون ما قبل از اینکه صحبت کنیم حرکاتی از خودمون بروز میدیم. من حتما خدمت شما عزیزان میگم، ولی اگر همگی ما موافق باشیم طرف یک میان برنامه بریم. صحیح شمشید جان. آماده میان برنامه آماده نشد از یک جا با هم بریم ببینیم، انشالله در آیتم بعدی برنامه در خدمت شما عزیزان هستیم. با ما باشین. بفلجی شما را باز هم خوش آمدید میگم عزیزان به برنامه خودتان، یعنی برنامه کودک و نوجوان که از شنبه الی پنج شنبه از ساعت 9 الی 10 صبح در خدمت شما عزیزان هستیم. بله. و جهان سپاس از همراهی شما نازنینا که در طول هفته با ما همراه هستیم. بله جمشید جان و ادامه صحبت های خودتان ماند. بله ما بر شما قول دادم عزیزان که در مورد بعضی از مسئله ها، بعضی از مسائل یا بعضی از موارد صحبت میکنیم و معلومات میتیم که وقتی که ما درس تشریح میکنیم یا میخواییم یک صحبت را آغاز کنیم دیگه با مشکل بر نخوریم، یا مثلا خدای نخواسته یک شخصیت ضعیفی از ما منتقل نشود دیگه. خب در قدم نخست عزیزان صاف ایستادن جزء از حرکات است عزیزان که نشان دهنده یک شخصیت قوی هست. صاف ایستاده شدن؟ بله صاف ایستاده شدن. اکثرا افرادی که اعتماد به نفس بالایی دارن وقتی که شروع میکنن به صحبت کردن صاف ایستاد میشن، شانه هایشان را جلو میتن، سرشان را بلند میگیرن و با حرکات دست صحبت هایشان را شروع میکنن و هدف خودشان را منتقل میکنن. پس اگر ما هم میخواییم یک شخصیت قوی باشیم در هنگام صحبت کردن یا در هنگام سخنرانی حتما عزیزان صاف بیستیم و با حرکات دست صحبتهای ما را آغاز کنیم. اکثرا عزیزان بعضی ها هستن که وقتی صحبت کردن ضعف‌های از خودشان نشان میده، مثلا بعضی ها هستن دستشون را پشت سر خودشان میگیرن یا دست خودشون را قلف میکنن یا مثلا طرف کسی که میخواه امراهش همکلام شود درست نگاه نمیکنن. پس این ضعف هایی است که در سخنرانی نشان میده. پس چه کارها را ما باید انجام بدیم؟ صاف بیستیم، شانه های ما را جلو بدیم و سر ما را بلند بگیریم و دست های خودمون را دیگه کاملا آزاد بانیم، دست های خودمون را قلف نکنیم. همو تو با اعتماد به نفس بالا. خب حرف دوم عزیزان کنترل کردن صدای ما هست. چه قسمی مثلا؟ بعضی ها هستن اونقدر بلند صحبت میکنن
که اگر یک نفر در پشت تلفن صدایش بشنوه میگه حتما دعوا میکنه. چون او دیگه حرکات بدن یا زبان بدن ما رو نمیبینه دیگه. او از پشت تلفن فقط صدای ما رو میشنوه. پس عزیزان کنترل کردن صدا جز مسئله ها یا جز موارد مهمی است که ما باید کنترل کنیم. خب اونقدر هم پخش صحبت نکنیم که هر کس که با ما صحبت کنه بگه ای اصلا اعتماد به نفس نداره. یا اونقدر هم بلند صحبت نکنیم که اگر یک نفر ما رو ببینه بگه این یک شخصیت پرخاشگر از خدای نخواسته. بله بله، نه زیاد بلند عزیزان... گپ بزنیم، نه زیاد پخش گپ بزنیم. بسیار زیاد کنترل شده و اما تو با عموم میتونیم بگیم که امو صدا یا امو لحن استانداردی صحبت کنیم، یعنی تون صدای ما رو کنترل کنیم. خب جز مسئله های مهم در بعضی از قرارها، در بعضی از جاهایی که ما مثلا قرار است که بریم با یک کس ببینیم، دیدن کنیم یا ملاقات داشته باشیم، خب حتما بعد از اینکه ما سلام دادیم قول دادن هست. قول دادن که این نشان دهنده شخصیت ما هست. بعضیا هستن دیگه کاملا به یک طور دست میتن یا به طور قول میتن که اصلا دستشون اصلا حال نداره، یا بعضیا هستن با سر بله با سر دست قول میتن. پس ای اصلا کار خوبی نیست عزیزان. باید ما اما تو پر انرژی و با اعتماد به نفس بالا قول بدیم یا دست بدیم. بله بله. پس این نکته هم فراموشمون نشه، مهم هست. پس عزیزان لبخند زدن بس مهم یا مورد بعدی ما لبخند زدن هست. حتی لبخند زدن؟ بله، لبخند زدن یک تصویر مثبت از ما میسازه که طرف مقابل وقتی ما را ببینه ناخودآگاه طرف مقابل هم حتما یک لبخند میزنه. چون اگر هم طرف مقابل روز خوبی نداشته یا مثلا جگرخون بوده، وقتی همون لبخند ما را ببینه حتما یک تصویر مثبت منتقل میشه به طرف مقابل ما. پس لبخند هم یادتان نره. نه دیگه عزیزان که رقم که خنده کنیم لبخند بزنیم. فقط یک لبخند ساده و مقبول. بله لبخند بزنیم. بس دیگه ای ما عزیزان ای است که دستای خود ما را در هنگام صحبت کردن قفل نکنین. مثلا مثل ما وقتی که ما صحبت میکنیم دستای خود ما قفل میکنم. از این کار جدا خودداری کنین. اگر میخواین که یک شخصیت قوی باشین در هنگام صحبت کردن، پس دستای خودتان را آزاد بنین و جای بزرگ را بر خودتان انتخاب کنین. چون وقتی که صحبت میکنین راه برین یا به طرف مقابل درست نگاه کنین و دست با حرکات دست همون حرفتان را منتقل کنین. حالا بعضی از اهمیت‌های مهم دیگه شب هست. حتما عزیزان یک نکته دیگر هم که بر شما بگم که بسیار مهم است، این صحبت‌هایی را که ما کردیم در مورد این بود که ما این نکات اگر مراعات کنیم در هنگام سخنرانی یا در هنگام حرف زدن در یک گروه، ما تبدیل میشیم به قوی ترین شخصیت گروه. پس حتما یادمون رو یک مرور دیگه هم داشته باشیم. صاف بیستیم و لحن صدا یا امو وقتی که صحبت میکنیم صدای خود ما را کنترل داشته باشیم. لبخند بزنیم. بله، یک نکته مهم دیگه هم که یادم نره، ارتباط چشمی داشته باشیم. تا 50-60% وقتی که کسی با ما صحبت میکنه ما باید با چشماش نگاه کنیم. و دیگه بحث دیگه ای بود که درست قول بدیم یا دست بدیم. بحث بعدی ما لبخند زدن بود که این نکات را حتما مراعات کنیم و وقتی صحبت کردن هیچ به هیچ مشکل انشالله که بر نمیخوریم. چند اهمیت دیگه ایش هم بگم. اهمیت از اهمیت های مهارت زبان بدن هست. اولی که مهارت ویژه است، دومی که مهارت های غیر کلامی اهمیت بیشتری از کلمات داره، یعنی مهارت های یعنی حرکاتی که ما نشان میدیم اهمیت زیادی داره از صحبت کردن ما کرده. بله، وقت برنامه ما هم که تمام است عزیزان، همکارا اشاره میکنن که وقت برنامه تمام هست. برنامه کم از جمع. بله، جهان سپاس خودت. جهان سپاس از شما، از انگک جان و ممنون از عزیزانی که با ما همراه بودن در یک شنبه این هفته. برنامه مهارت‌های زندگی و برنامه کودک و نوجوان هم همینجا پایان میرسه و ما هم از حضور شما عزیزان خداحافظی میکنیم. امروز هم که یک شنبه است، ما آیتم بعدی آیتم شگوفه ها داریم. حتما و حتما ببینین. پس ما هم از حضور شما خداحافظی میکنم تا برنامه های بعدی. خداحافظ و نگهدار همگی شما. خدا نگهدار.